آموزش میدم. ما فقط هدفمون تو این قسمت نحوه برنامه‌نویسی با کانتور و خشن تراشیه که دیگه احتیاج به نرم افزار خاصی نداره و همه کارمون رو با دستگاه تراش انجام میدیم. یعنی کلیه برنامه‌هامون رو میتونیم با دستگاه تراش انجام بدیم. حالا اسم ابزار مشخص میکنه. اسم ابزار با تی مشخص میشه. تی رو می‌نویسیم T1 به عنوان مثال. بعد کدش رو می‌نویسیم. کد تعویض ابزار M6 هست. M6 در صفر ماشین تعویض ابزار میکنه، یعنی میره اون گوشه آخر تعویض ابزار میکنه و کد M16 همون جایی که هست تعویض ابزار میکنه. پس ما برای تعویض ابزار باید بریم صفر ماشین و تعویض ابزار کنیم و کد M6 رو وارد کنیم. همونطور که می‌بینیم ما کد M6 رو وارد کردیم و تارتمون تو صفر ماشین تعویض ابزار میکنه.